حسام هستم و امروز قرار است که این تبلت از سامسونگ رو با هم جعبه گشایی بکنیم. گلکسی تب A7 که خب توی سال 2020 معرفی شده. خیلیا بین یه گوشی خوب و تبلت خوب گیر افتادن، نمیدونن که کدومی که برای اونا بهتره. توی این رنج قیمتی، یعنی هولوش 7-8 میلیون، دقیق‌تر بخوام بهتون بگم 7,400,000 تومان من این تبلت رو از سایت دیجیکالا گرفتم. خب برای شما ممکنه سوال پیش بیاد که عملکردش به چه ترتیبی، اصلا ارزش خرید داره یا نه. الان که کرونا اومده، خیلی از دانش آموزا و دانشجوها و اینا نیاز دارن به این تبلت که بتونه کارشون رو انجام بده، یا اصلا اونایی که میخوان محتوا تماشا کنن توی صفحه بزرگ میتونه خیلی گزینه مناسبی باشه. عملکردش رو قراره که با هم بررسی بکنیم. قبل از اون جعبه گشایی. سامسونگ با عرضه گلکسی تب A7 سعی کرده بازار تبلت‌های میان رده رو به خودش اختصاص بده و در رقابت با آیپد 2020 اپل دو ویژگی رو در این دیوایس قرار داده که یکی از اونها فیس آنلاک و دیگری حاشیه‌های کم هستند که هر دوی این موارد رو میتونید در تبلت‌های با ورژن بالاتر و گرونتر شرکت اپل پیدا بکنید. باتری این تبلت درخشش زیادی در استفاده از اون داره و سامسونگ در این زمینه، یعنی مدیریت مصرف باتری، عملکرد خوبی داشته. از دیزاین این تبلت شروع میکنم و متریال ساخت بدنی اون که از جنس آلومینیومه و صفحه نمایشی با حاشیه خیلی کم که حس خیلی خوبی موقع کار کردن باهاش رو منتقل میکنه. وزن این تبلت 476 گرمه و ضخامت 7 میلیمتری اون باعث شده بسیار زیبا به نظر برسه. برای خرید گلکسی تب A7 انتخاب‌ها سه رنگ نقره‌ای، مشکی و طلایی هستند. درگاه شارژ این تبلت از نوع USB Type-C و از تکنولوژی فست چارج پشتیبانی میکنه. سامسونگ طرفداران جک 3.5 میلیمتری رو فراموش نکرده و اون رو در گوشه چپ تبلت قرار داده. در مقایسه باید بهتون بگم که این جک در تبلت‌های سری S سامسونگ و مشخصاً تب S7 حذف شده. صفحه نمایش گلکسی تب A7 رزولوشن 2000 در 1200 پیکسلی داره و رنگ‌ها در اون به درستی و شفاف به نمایش در میان. این صفحه نمایش میتونه روشنایی تا 329 نیت داشته باشه و رفرش ریت اون 60 هرتزه. این مشخصات رو ترکیب کنید با چیدمان 4 تایی اسپیکر برای این تبلت که خب تماشای محتوای ویدیویی رو بسیار لذت بخش میکنه. درباره عملکرد این تبلت باید بهتون بگم که با وجود پردازنده کوالکام اسنپ دراگون 662 و 3 گیگ رم قدرت کافی برای انجام دادن کارهای مختلف و گیمینگ روی ستینگ متوسط وجود داره. برای نمونه میشه گیم کال آف دیوتی رو خیلی راحت و روی ستینگ های بدون افت فریم روی این تبلت بازی کرد. بعد از تست گیک بنچ 5 تبلت گلکسی تب A7 نمره 316 برای سینگل کور و 1378 برای مولتی کور رو گرفته که عملکرد اون رو قبل از گوشی های پوکو F1 و سامسونگ نوت 8 قرار میده. بنابراین خیلی انتظار عملکرد خیره کننده‌ای نباید از این تبلت داشت، اما میتونه توی انجام اکثر وظایف یا تسک ها شما رو همراهی بکنه. باتری این تبلت ظرفیت بالایی داره، 7040 میلی آمپر ساعت که حدود 13 ساعت دوام میاره. برای ورود امن به این تبلت باید از فیس آنلاک استفاده کرد که اتفاقا عملکرد بسیار خوبی هم داره. راه اندازی اون خیلی سریعه و در اکثر مواقع کاربر رو ناامید نمیکنه. گلکسی تب A7 دارای 2 دوربین 8 مگاپیکسلی به عنوان دوربین اصلی و 5 مگاپیکسلی به عنوان دوربین سلفی هستش که خب متاسفانه کیفیت بالایی ندارن و نمیشه روشون به عنوان دوربین هایی که حتی لحظات رو بخوام به خوبی ثبت بکنن حساب باز کرد. خب عملکرد این تبلت شدی تبلت بهروزی ارزش خرید داره به نظرم تو این رنج قیمتی. اگه یادتون باشه من تب A 2019 10 اینچی رو
قبلا آنباکس کردم در مقایسه با اون این بدنه فلزی که داره خیلی حس مرغوب بودن و پریمیوم بودن رو منتقل میکنه. از طرف این سیستم کواد اسپیکرش واقعا توی تماشای محتوا و فیلم و این داستانا خیلی کیف میده، اینکه قشنگ صدای با کیفیت رو میتونید ازش بگیرید. نکته دیگه که وجود داره اینه که این تبلت فقط 32 گیگ حافظه داخلیشه، باید اون مدیریت اپلیکیشن و نرم افزارهاتون رو به درستی انجام بدید. اینجوری نباشه که همینجوری گیم و نرم افزار توش بریزید، مطمئنا سنگین میشه، کندتر میشه. این مدیریت اپلیکیشن رو باید داشته باشید. اما برای تماشای محتوا و ویدیو و اینا، اینکه یه مموری میکرو اس دی میخوره که تا 1 ترابایت هم میتونه ظرفیتش باشه، خیلی کمک میکنه که به راحتی بتونید انواع اقسامش رو اینجا تماشا بکنید و گوش بدید و لذت ببرید. نکته‌ای که وجود داره اینه که دوربینش هم کلا تعطیله، نه اینکه خیلی بد باشه، فقط در حد اینکه بتونید یه سری صحنه رو ثبت بکنید. زیاد انتظار کیفیت بالایی ازش نداشته باشید. تورچ و LED و این ماجراها رو هم نداره، یعنی نمیتونید به عنوان چراغ قوه ازش استفاده بکنید و همین دیگه. اینا رو بهتون گفتم که اگر قصد خرید یه تبلت رو دارید، مخصوصا اگر گلکسی تب A7، کامل ذهنیت پیدا بکنید که با چه دیوایسی طرفید و خب توی خریدتون مطمئن باشید از اون پولی که براش پرداخت میکنید. خیلی ممنونم که این ویدیو رو تماشا کردید، خیلی ممنونم که نظر میدید، کامنت میذارید و امیدوارم که این اتفاق یه روند ادامه دار باشه. مرسی.